بسم الله الرحمن الرحیم. یکی از تجهیزاتی که امروز میخوایم براتون توضیح بدیم ساعت نجومی. ما قبلا توی مباحث سلسله روشنایی که توضیح دادیم یک تجهیز رو معرفی کردیم به نام فوتوسل. فوتوسل ها گفتیم یه عیبی دارن که زمانی که هوا ابریه یا زمانی که هوا بارونیه فوتوسل به درستی عمل نمیکنه. شما مشاهده میکنین بعضی موقع داخل زمستون صبح بیدار شدین هوا تقریبا ابریه، اما هنوز که هنوزه هوا روشن شده ولی فوتوسل عمل نکرده و چراغ معابر خاموش نشدن. این به این علت که فوتوسل ها نمیتونن زمانی که هوا ابری باشه یا زمانی که هوا بارونی باشه به درستی عمل بکنن. این عیب وجود داره. اومدن این عیب رو برطرف کردن و از ساعت‌های نجومی استفاده کرد. ساعت نجومی بستنش مثل فوتوسل کار دشواری نیست. یک فاز ورودی داره، نل ورودی داره، یعنی نل میتونه ورودی و خروجی داشته باشه یا میتونه نل مشترک باشه و این اونم اوتمون که فاز خروجی مونه که ما میایم به مصرف کننده متصلش میکنیم. حالا میخوایم پروژکتور باشه یا لامپای LED باشه. میایم ساعت نجومی برنامه ریزی میشه، مثلا بر فرض مثال براش تعریف میکنه چه ساعتی لامپ ها رو برامون روشن بکنه، چه ساعتی برامون خاموش بکنه و این طبق اون زمانی که براش تعریف کردیم دیگه خودش به صورت اتوماتیک روشنایی ها رو برامون قطع وصل میکنه. دیگه اون عیب فوتوسل رو نداره که اگر هوا مه آلود یا ابری باشه به درستی عمل نکنه. دیگه این حتی اگه هوا بارونی هم باشه رو اون تایمی که براش تعریف کردیم کارش به درستی انجام میده. تنظیمات خاصی هم نداره. شما وقتی که یک ولتاژ ورودی بهش بدین از طریق صفحه کلیدی که روی خودش قرار داره و مانیتوری که روش وجود داره شما میتونید تنظیمات بهش بدین و ساعت و تاریخ هفته رو براش تعریف بکنید که طبق اون زمان عمل میکنه.